آیا بعد از به دنیا آمدن اولین فرزند رابطه ما صمیمیتر میشه، گرمتر میشه و ما به هم نزدیکتر میشیم یا دورتر؟ حتما شما هم شنیدین که میگن بچه که بیاد خود به خود مسائل حل میشن یا بچه عشق بین زن و شوهر رو بیشتر میکنه. من میخوام ببینم که آیا این توصیه درستی هست که وقتی که ما دچار تنش و اختلاف نظرهای زیاد میشیم اطرافیان به ما پیشنهاد میکنن که بچه دار بشید، رابطتون بهتر میشه. با هم پس بررسی میکنیم تو این ویدیو که ببینیم آیا تحقیقات علمی چی رو تایید میکنه. سلام، من ناهیده حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. من تو این ویدیو اصلا نه تصمیم دارم که بگم باید بچه دار بشیم، نه تصمیم دارم که در نکوهش و رد بچه داری صحبت بکنم. صرفاً میخوام نتیجه تحقیقات جهانی رو بگم که به شما در تصمیم گیری برای فرزنددار شدن کمک بکنه. مهمترین و قویترین پیش بینی کننده رابطه ما کیفیت رابطمونه. یعنی اگر امروز کیفیت رابطه ما خوب هست، نسبتاً خوب هست، میتونه بعد از بچه دار شدن هم رابطمون نه تنها خوب بمونه، حتی بهتر، صمیمیتر و قویتر بشه. میتونه هم تحت تاثیر قرار بگیره اگر که رابطمون کیفیت خوبی الان نداره. خب منظور از این کیفیت چیه؟ زمانی که ما نمیتونیم با هم خوب گفتگو بکنیم، زمانی که نمیتونیم اختلاف نظرها که خیلی هم طبیعی هستن تو همه رابطه ها وجود دارن رو با احترام حل بکنیم. وقتی نتونستیم قبل از بچه دار شدن اعتماد سازی بکنیم، وقتی کنار هم احساس امنیت نداریم، یعنی کیفیت رابطمون خیلی خوب نیست. و پژوهش ها و مطالعات نشون میدن که تو این شرایط که ما مهارت های ارتباطی رو نداریم، ابزار حل مسئله رو نداریم، قوانین رابطه رو بلد نیستیم، خیلی خودمون رو، همسرمون رو و رابطه رو نمیشناسیم و کیفیت رابطه خوبی نداریم، تقریباً 2/3 بعد از بچه دار شدن دچار مشکل‌های جدید و جدی میشیم. و من میخوام تو این ویدیو بگم ما چطوری میتونیم جزو 1/3 باشیم که اتفاقا مطالعات نشون میده که اون 1/3 مابقی نه تنها دچار چالش‌های جدی و جدید نمیشن، حتی توی رابطه به هم نزدیکتر میشن، صمیمیتر میشن، رابطه عمیق‌تر میشه، خیلی همدیگر رو درک میکنن. اونا یاد گرفتن که به صورت ما و تیم ورک مشکلات رو حل بکنن و این باعث صمیمیت توی رابطه میشه. اگه ویدیو رو با من همراه باشید میگم که چه کارهایی انجام بدیم و واقعا به آسونی میتونیم از پس این مشکلات بر بیایم، کمک کنیم به اینکه با بچه دار شدن رابطمون صمیمیتر و گرمتر بشه. در همین رابطه کامیونیتی پست از شما یه سوالی هم پرسیده بودیم که محبت کردید، جواب دادید، دارید نتیجه رو میبینید. پس میتونیم بگیم که اگر کیفیت رابطه خوب باشه میتونه اومدن فرزند حتی کمک بکنه به رابطه، و اگر رابطه خوبی نداشته باشیم، یعنی اون مهارت ها رو نداشته باشیم، حتما که اومدن اون بچه میتونه برای ما چالش های جدیدی رو حتی ایجاد بکنه. و اما راهکارها، اولین کاری که به ما کمک میکنه اینه که حواسمون به رابطه باشه. گاهی وقتا ما انرژی زیادی رو برای بچه ها میذاریم یا اولین فرزندمون که به دنیا اومده به خاطر مسئولیت های جدیدی که به عهده ما گذاشته شده و حواسمون به هم دیگه نیست، دیگه حواسمون به نیازهای همسرمون نیستش. کافیه که برای همسرمون 10 دقیقه 20 دقیقه طی روز وقت بذاریم. شاید 1-2 ماه اول سخت باشه و نشدنی، ولی حتما وقتی که نوزادمون بزرگتر میشه این رو در نظر بگیریم. لینک یه ویدیویی رو همین بالا میذارم برای اینکه بدونیم اصلا نیازهای همسرمون چی هست. میتونید این ویدیو رو ببینید، به شما کمک میکنه. کار دیگه ای که میتونیم انجام بدیم درک احساس مادر هست. این مسئولیت شما پدرها هستش. خانومی که تازه بچه دار شده و نقش مادری رو به عهده گرفته، در کنار لذت‌های زیادی که میبره چالش‌های زیادی داره. روزهای مشکلاتی، شب‌های مشکلاتی، مسائلی که با شیردهی میتونه داشته باشه، موضوع خوابش، بدخوابی که داره. الان دیگه یه مادر حتی بحث نظافتش هم، بحث حموم رفتنش هم باید با اون موجود جدیدی که تازه اومده هماهنگ بشه. یعنی خواب، خوراک، استراحت، حمام رفتن ما هم تحت تاثیر فرزندمونه که به دنیا اومده، باید با اون هماهنگ بشیم، تایم خالی نداریم. و این وسط خیلی مهمه که همسرمون اگر میتونه که همکاری بکنه، حتی اگر همکاری نمیکنه ما رو درک بکنه. یعنی گفتن این که من میفهمم مسئولیت سختیه، یا گفتن این که این کوچولو چقدر تو رو خسته میکنه،
اون خسته نباشید گفتن ها، بغل کردن، تاچ کردن، تشکر کردن، درک شرایط خانم خیلی کمک میکنه. و یادمون باشه موضوع خواب هم موضوع خیلی جدی و تعیین کننده ایه. یعنی مطالعات خیلی زیادی توی دنیا راجع به کمخوابی و بدخوابی مادرها شده. خیلی وقتا من تو مراجعینم میبینم مثلا مادری که میگه من 5 سال خوب نخوابیدم. شاید شما ببینید که مثلا از ساعت 10 شب ایشون تو اتاق خوابه با بچه‌ها یا با اولین فرزندتون، ولی موضوع اینه که به خاطر بیداری های شبانه که یه مادر داره، که تقریبا همه مادرها 1 سال اول که بچه دنیا میاد این بدخوابی رو دارن، بعضی وقتا تا 2.5-3 سالگی برای هر فرزندی خواب بریده میشه. یعنی مغز فرصت پیدا نمیکنه که خواب رو به مرحله عمیق ببره و این بدخوابی باعث میشه که یه خانوم کم حوصله میشه، کم طاقت میشه، تحریک پذیر میشه، سطح انرژیش پایینه، یعنی یه خستگی مداومی رو طی روز داره و شما میبینید که خلق و خوش فرق کرده، یعنی دیگه با حوصله نیست حتی نسبت به شما یا نوزادی که به دنیا اومده. رفتارهای تنشی میتونه داشته باشه، رفتارهای هیجانی داره. خب خیلی مهمه به جای اینکه اخلاقی سازی کنیم و پیام تربیتی بدیم، درکش بکنیم و بهش بگیم که میفهمم که تحت فشار هستی، میفهمم که اون کم خوابیه داره تو رو اذیت میکنه و شرایط سختی داری. مطالعات زیادی راجع به افسردگی بعد از زایمان شده و این درک کردن نقش بسیار مهمی داره برای پیشگیری از افسردگی در زایمان. مورد بعدی که کمک میکنه بعد از بچه دار شدن ما با هم صمیمیتر بشیم و ارتباط گرمتری داشته باشیم، درک شرایط همسرمونه، یعنی مرد خانواده. پدرها مسئولیت جدیدی به عهدهشون گذاشته شده و جدایی از مسئولیت، هزینه‌های خانواده الان به عهده اونها هست. شاید از قبل هم تنها کسی بوده که مسئولیت‌های مالی خانواده رو به عهده داشته. پس خیلی مهمه که ما شرایط همسرمون رو هم درک بکنیم به عنوان یه پدر و شاید دغدغه‌های مالی که الان بهش اضافه شده رو هم در نظر بگیریم. خیلی وقتا من می‌بینم تو تایم مشاوره مادری که خب خسته و کم خواب هست ولی توقع داره که همسرش به محض اینکه از سر کار میرسه بچه رو بگیره و دیگه یه شاید دقایقی یا ساعت‌هایی استراحت بکنه. من میگم خب حتما به اون همکاری ما نیاز داریم، خصوصا چند ماه اول، ولی موضوع اینه که خب همسر شما مسئله کار داره میاد دیگه، تایم استراحتش که نبوده، از خوابگاه که نمیاد، ایشون هم مسئولیت حالا جسمی و فیزیکی به عهده‌اش بوده یا روحی و روانی. خیلی خوبه که شرایطش رو درک بکنیم و وقتی میاد یه تایم نیم ساعت 1 ساعتی برای استراحت داشته باشه و بعداً بیاد برای همکاری با ما. و یه موضوع دیگه که این هم خیلی تعیین کننده است اینه که ما شرایط جدید خونه رو بپذیریم. یعنی بپذیریم که دیگه همیشه خونه مرتب نیست، شاید همیشه غذای گرم و آماده نداریم. خیلی وقتا اولویت اینه که بعد از نهار خوردن دراز بکشیم، استراحت بکنیم به جای اینکه سریع بخوایم ظرف‌ها رو بشوریم. از قبل آماده این شرایط باشیم، هم خانم هم آقا. خانم از خودش این توقع رو نداشته باشه که باید همه چی رو مدیریت بکنه، آقا هم این توقع رو نداشته باشه که خونه میخواد مثل شرایط قبل باشه و در صورتی که در توانش هست همکاری بکنه. این هم یکی از موضوعات خیلی تعیین کننده است و اگر همکاری آقا باشه معمولاً خانم‌ها یه احساس بی‌عدالتی درشون ایجاد نمیشه، چون الان گفتم مسئولیت سنگین مادری به عهده‌اش هست و اون بیخوابی‌ها و شرایط سختی که داره، کارهای خونه رو بخواد به تنهایی انجام بده، همیشه یه احساس بی‌عدالتی و اینکه خب کارهای من خیلی بیشتره و خیلی بیشتر خسته میشم رو مادرها دارن. و موضوع بعدی که مطالعات نشون میده خیلی هم میتونن باعث اختلاف نظر بشن و اگر ما بتونیم با هم دیگه به یه مرزهای مشترکی برسیم میتونیم کمک کنیم که رابطه صمیمیتر و عمیق‌تر بشه. و اونم بحث اختلاف نظرها راجع به فرزند پروری هست که میتونه از همون بعد ورود بچه‌مون شروع بشه. یعنی اینکه مثلا دمای اتاق باید چطوری باشه، استحمام بچه چطوری باشه، تایم شیر دادن بچه، خوابوندن بچه، اینا میتونه موضوعایی باشه برای اختلاف نظر بین خانم و آقایی که تازه بچه دار شدن، که چون قرار نیست سلیقه‌ای عمل بکنیم ما پیشنهادمون اینه که خب همیشه طبق نظر یه متخصص پیش بریم. حالا این بحثا
میتونه ادامه پیدا کنه تا 2 سالگی، 5 سالگی یا 14-15 سالگی بچه هامون و موضوع بشه اختلاف نظرهای سبک فرزند پروری. اونجا هم من پیشنهادم اینه که سعی کنیم به یه حد اشتراکی برسیم، از نظر 1-2 متخصص کمک بگیریم، مطالعه‌ای بکنیم و سعی کنیم مرزها و اختلافهامون رو به همدیگه نزدیکتر بکنیم. یه نکته مهمم بگم که توی اتاق مشاوره و بین مراجعینم متوجه این میشم. یعنی گاهی وقتی ما همدیگه رو درک نمی‌کنیم وارد بازی من بیشتر خستم میشیم. اینطوری آقا به خانم میخواد بگه که خب حداقل تو تا یه روز تو خونه هستی، میتونی دراز بکشی، اگه گرمته کولر رو میزنی، پنکه رو میزنی، زمستون تو فضای گرمی، من چی بگم؟ یا خانم به آقا میگه که خب تو سنگین ترین وسیله که سر کارت برمیداری خودکارته دیگه چی کار میکنی؟ 4 تا تلفن زدن که انقدر خستم نداره. اگه شرایط همدیگر رو درک نکنیم و وارد این بازی بشیم، در طرف مقابلمون خشم ایجاد میکنیم، دلخوری ایجاد میکنیم، حتما تنش‌ها تو رابطه بیشتر میشه و شخصیت طرف مقابل ما دفاعی میشه، یعنی اصلا تو فاز همکاری با ما و درک ما نمیره. پس دست از این بازی سعی کنیم برداریم. پس نتیجه‌ای که از این ویدیو گرفتیم این شد که بچه نه میاد که رابطه ما رو خراب کنه، نه میاد که رابطه ما رو بسازه. اصلا توان این کار رو بچه ما نداره. اگر رابطه ما از قبل ساخته شده و فونداسیون قوی داره، حتما ما میتونیم از پس مشکلات برمیایم و اگر یه سری مهارت ها رو نداریم، احتمالا مشکلاتی که داشتیم پررنگ تر میشن. 2 تا ویدیو داره به شما پیشنهاد میشه که حتما ببینید، به شما خیلی کمک میکنه تو ساختن ارتباطتون، برای اینکه مهارت گفتگو پیدا بکنید، برای اینکه تعارضات و تنش ها رو بتونید با احترام حل بکنید. مطمئنم راهکارهای خوبی به شما میده. از همراهیتون سپاسگزارم. خدا نگهدار.